بارهنگ معجزه درمانیه برای زخم معده. زخم معده هایی با این دانه درمان شدن که غیر قابل درمان اعلام شده بودن و دکترها جواب کرده بودن مریض رو. یه پروفسور فرانسوی میگفت زخم به این بزرگی در طول عمر جراحی ندیده بودم که بارهنگ تونسته بود درمانش کنه. کسایی که زخم معده دارن این پست رو از دست ندن به هیچ وجه من الوجود. یه قاشق مرباخوری بارهنگ رو داخل یه لیوان عرق نعنا 10 دقیقه بجوشون، عسل اضافه کن و بخور. بزرگترین زخم‌های معده رو درمان میکنه این معجون. حتی برگش که یه برگ پهنی هست به اندازه 2 سانتی متر روی زخمت ببندی، زخمتو جوش میده. چون همه جا برگش در اختیار نیست، بهتره که از بذرش استفاده کنیم. برگش رو خشک کن، باهاش آش درست کن، سوپ درست کن. تمام بیماری‌های گوارشی با همین بارهنگ قابل درمانه، از زخم دهان بگی تا زخم معده و حتی تا زخم‌های انتهای روده با همین بارهنگ درمان میشه. این پست رو بفرست برای تمامی کسایی که از زخم معده رنج میبرن و ذخیره کن تا گمش نکنید. بعدش هم یه قلب قرمز برای من بفرست. پاینده باشه.